آخرین ولاگ از کشور تونس. خوش اومدید. میخوایم بریم یه تجربه کاملا متفاوت رو توی این ولاگ بهتون نشون بدیم و اومدیم به سمت قسمت‌های سرسبز و کوهستانی این کشور زیبا. اول از همه میخوایم بریم شهر زاغوان رو ببینیم. یه شهریه توی همین کوهستان‌های زیبا که معروفه به اینکه ساختار شهری سبک آندالوسیا یعنی اسپانیای دوران سلطه مسلمونا رو داره و همچنین بعدش میریم یه سری دیگه از آثار رومی فوق‌العاده معروف این کشور رو میبینیم و سفر تونس رو به پایان میرسونیم و بعدش میریم سمت لیبی. من نیکا هستم. من حسین از کانال پرشین اکسپلوررز. توی این مسیر با ما همراه باشید. خونه درختی کافش خیلی بامزه است. چای قلیونمون هم رسید. اینجا معبدالمیاه ابتدای یه دونه راهاب خیلی برجسته بوده توی زمان رومیا. ببینید با ورود ما به این شهر دوگا چه رنگین کمونی برامون درست شد. قشنگ زندگی روزمره مردم رو میشه اینجا تصور کرد. یعنی فقط عبور و مرور مردم رو دارم تصور میکنم توی این پیاده‌روی 2000 ساله. چون امضای هر شهر رومی این آمفی‌تئاترشه. و این مسجد شده یکی از نمادهای همزیستی بین مسلمان‌ها و یهودی‌ها. رسیدیم به مقصد اولمون امروز، شهر زاغوان. تازه آی لاو زاغوان هم داره. اینجا یه ساعت و نیمی با شهر تونس فاصله داشت ولی میبینین که خیلی فرق داره با شهرهای دیگه که تو این سفر اومدیم. به خصوصی منظره کوه پشتش خیلی خاصش میکنه و معماریش هم میگن که معماری آندالوسیه. آندالوسیا یه منطقه است تو جنوب اسپانیا که معماریش تداعی کننده دوران سلطه مسلمونا به اسپانیاست. اینجا شهریه که بیش از هر شهر دیگه توی تونس اون سبک از معماری رو توش میشه دید. حالا بریم ببینیم که دقیقاً این سبک به چه شکله. که صابونمون رو تو هتل خوردیم رسیدیم این شهر، گفتیم بیام یه قهوه‌ای بزنیم اینجا. سلام علیکم. فضای باحالیه نه توی این شهر؟ حیاتش هم قشنگه، منتها سرده. دوستش هم تراسش بشینم. بالا هم داره. خیلی حس و حال محلی داره اینجا. ساعت 9:30 صبح هم هست، هنوز شهر خیلی شلوغ نشده ولی فضای جالبی داره. سرده هنوز. عجب جاییه این، داخلش هم باحاله. اینجا ملت اومدن صبحونه. ما اونجا کافه خوردیم، الان اومدیم دیدیم سرمون کلا رفت. بیا برای رستورانش پایم منظرش عالیه. درختی کافش خیلی بامزه است. دیگه حالا آخر ما هم اومدیم اینجا یکم بشینیم. اینقدر که بارون شدید شد گفتیم ما هم یکم بشینیم حداقل بارون بند بیاد. اصلا داشتیم خیس خالی می‌شدیم. لباس هم بیشتر نداریم.
چی دیگه دوباره بعد یه چیز دیگه هم اینجا بخوریم. چای دیگه. چای قلیونمون هم رسید، میزمون هم عوض کردیم که با این منظره زیبا یکم بشینیم و لذت ببریم. هوا هم دیگه داره کم کم صاف میشه. فضای اینجا هم که شلوغ‌تر و باحال‌تر شد تو همین مدت. خیلی شهر متفاوتیه واقعا. خوشحالم که اومدیم اینجا. دوباره یه خیابون سفید و آبیه دیگه. چقدر اینا تو تونس بابه. سیدی بوسعید که ما رفتیم تو 2 تا ولاگ قبل، اونجا خیلی واسه سفید و آبیش معروف شده، ولی مثل اینکه همه جای تونس هست. ما هر جا رفتیم اینا رو دیدیم. اینجا معبد آبه، تمپل د او همین بود. حسین رو داریم که میخواد بره شفاشو بگیره. اینجا معبد آبه. دلیل اینکه چرا آب توی این شهر انقدر اهمیت داره و معبد آب حتی دارن و توی قسمت دیگه توضیح میدیم براتون. حمام سوق هم داره، یعنی حمام وسط بازار. این شیرینی معروفشه نیکا. آره ولی اینه که من خیلی دوست دارم. من عاشق این شیرینیه شدم. این حلوایی، شیرینی حلوایی مزه نخودچیای خودمون میده، شیرینی نخودچی، بعد روش هم پسته داره، اصلا خیلی خوشمزه، پسته و بادوم. البته که اینجا خودشون این شیرینی رو بیشتر برشون معروفه و میخورن که یکم مزه کهک ورقه که نگاه کنین روش هم عکس روز گذاشته، مزه گلاب میده ولی خیلی هم شیرین نیست. به نظرم اینم خیلی خوشمزه است، ولی من چون کلا شیرینی نخودچی دوست دارم اینو بیشتر خوشم اومد. دوری این شیرینی معروف اینجا که داشتم میگفتم از گلاب درست میشه، یعنی طعم خیلی کمی از گلابو داره، همه جا اینجا دارن میفروشنش. اسمش هم که همونطور که گفتم کعکل ورقه. اینجا با چای سروش میکنن. منظره رو ببین چه منظره ایه. اینجا هم یه دروازه معروف رومیه که الان در حال بازسازی و ترمیمه و پشتش منظرهای فوق‌العاده زیبای کوه‌ها و تپه‌های اینجاست. اینم ماشینیه که برای امروز با راننده گرفتیم که ببره ما رو بگردونه. اسم راننده‌مون هم هست رجب. حالا اومدیم معبد المیاه اصلی که معبد آبه و الان دلیلش رو براتون توضیح میدم. بریم برسیم به اون آکواداکت یا ابتدای راه آب اصلی تا بگم که برجستگیش واسه چیه. چه منظره ای هم داره. به به.
اینجا معبدالمیاه ابتدای یه دونه راهآب خیلی برجسته بوده توی زمان رومیا. توی اون زمان این شکلی بوده که الان بازمانده‌هاشو میتونیم این طرف ببینیم و دلیل برجستگیش اینه که 132 کیلومتر از اینجا آب برمی داشته میبرده سمت شهر تونس. اون حمامای سن آنتونین که تو کارتاژ تونس دیدیم که یه فضای خیلی بزرگ و باحال بود برای گرد همایی و حمام و اینا، آبش از اینجا تامین میشده. اینجا به خاطر اینکه خیلی منطقه کوهستانی، خیلی پرآبه، کلا آب براشون مقدس بوده، ارزشمند بوده و اینجا هم دم ابتدای مسیر این راه‌ها اومده بودن یه همچین معبدی رو ساخته بودن. و یه تشابهی که به ذهنم اومد که باید حتما مطرح کنم، تروی فاونتن شهر روم که یکی از جاذبه‌های اصلی شهر رومه که اومدن جلوش مجسمه‌های باشکوه خدایان رو ساختن به عنوان ابتدای یه دونه راه‌آب دیگه که مربوط به ایتالیا بوده. این خیلی داستان شباهت به اون داره، به همون اندازه سیستم مهندسی پیچیده قابل تحسینی داشته برای زمان خودش و همونطور که تروی فاونتن رو توی روم ساختن، اینا هم اینجا ساختن برای بزرگداشت یه همچین نبوغ مهندسی. حالا اینجا میتونیم منظره‌های فوق‌العاده زیبایی که منجر شده به حضور یه همچین راهآبی رو ببینیم، چون که دقیقاً به خاطر کوهستانی بودن این منطقه است که انقدر اینجا آب زیاده. ببینین چقدر هم سرسبز و زیباست، با اون که الان ما تو فصل زمستون اومدیم. فکر کن دیگه تابستونش چه شکلیه. تمام بازمانده‌های ستون‌های رومی رو هم اینجا میشه دید. اونجا معبد کبیره، اینجا معبد صغیره. برگشتیم به ماشینمون که بریم سمت مقصد بعدی. شهری که الان ازش عبور کردیم اسمش هست الفحص، بین راه زغوان و دوگا است که مقصد بعدیمونه. حالا یه توقف کوتاه هم اینجا داشتیم. رسیدیم به دوگا و اینم که ق 3 نقطه که گ تلفظ میشه چون عربا ندارن، ولی اسمش از عربی نیومده، اینجوری نوشته دوگه. چرا اینجوریه؟ یعنی دیگه نمیتونیم توش بریم با ماشین؟ نه دیگه، پیاده باید بریم. همزمان با ما اینا اومدن به استقبال ما. خوش آمدید ما بود به شهر باستانی دوگا. ببینید با ورود ما به این شهر دوگا چه رنگین کمونی برامون درست شد. اصلا فوق‌العاده زیباست. همینجوری داره بارون میاد، ما هم تو این گلولای اصلا کفشم همه گلیش داریم میریم و میرسیم به این اثر تاریخی. شرار ناز کردن، اونو نازش کردن. همین که بلند کرد؟ بیا میتونی دوباره نازش. میگه مال خودت، برده ببر. عکس بگیر ازش. اوه چه سریع دوید اومد از بچه‌ش چیز کنه، محافظت کنه. گوسفنده پرید بالا تا دید بچه‌ش دست توه. این شهر دوگا که اومدیم یکی از بزرگترین شهرهای رومیه که از همون 2000 سال پیش هنوز به نسبت سالم مونده و میتونیم بریم الان بخشای این شهر رو ببینیم و یه تصوری به دست بیاریم از زندگی مردم توی این شهر رومی، شهر رومی 2000 ساله.
ورودی این شهر نفری 8 دینار بود که حدوداً میشه $2.5 به پول با نرخ تبدیل الان. کلاً توی کشور تونس تا جایی که من دیدم ورودی آثار تاریخیشون همه خیلی قیمتا پایین بوده به نسبت اکثر کشورهای دیگه که رفتیم. اول از همه رسیدیم به نیمفائوم که بازمانده یه فواره آبی عمومیه که محل گرد همایی آدما هم بوده. و کنارش یه دونه آرامگاه خیلی قدیمیه که سبکش هم بهش میگن پونیک لیبیکن. این سبک پونیک یعنی اونایی که قبل از رومیا اینجا بودن، همون امپراتوری کارتاژی و فونیشیانا، این به سبک اونا ساخته شده و به خاطر همین خیلی دیدنیه. و اون که تو ولاگای قبلی توضیح دادیم که وقتی رومیا اومدن آثار پونیکو تقریبا همش از بین بردن و چیزی ازش نمونده، ولی این ساختمون به همون سبک مردم قدیم اینجا، یعنی به سبک ساخت و ساز و معماری قدیم اینجا ساخته شده. به خاطر همین خیلی برجستگی داره اینجا و نشون میده که اون معماری قبل رومیا به چه شکل بوده. حالا این قسمت حمام لیسینین رو میبینیم. این ستونای مستطیلی شکل یکی از ویژگی‌های این حمامای رومی هستن. اینجا بالای این ستونا یه دونه اتاق بوده، یعنی روش یه دونه اتاقک دیگه نگهداری میکردن که اونجا آتیش بوده و آبو تبخیر میکرده، حسابی گرم میشده و اون گرما میومده توی فضای زیریش و باعث میشده که یه حالت سونا ایجاد کنه برای کسایی که میخواستن بیان توی سونای گرم. کلا خوبی این شهر رومی اینه که دقیقاً اون قسمت‌های مختلف شهرش سالم مونده به نسبت، حالا تخریب شده در واقع، ولی نیومدن برش دارن و نمیدونم جاش چیزای دیگه بسازن و یه تیکه‌های کوچولویی از شهر باشه برخلاف خیلی جاهای دیگه. به خاطر همین خیلی خاصش میکنه. قشنگ میتونی بری تو خود شهر قدم بزنی و کارهای مختلف مردم رو تصور کنی. خیلی جالبه. قشنگ زندگی روزمره مردم رو میشه اینجا تصور کرد. اینا هم باز یه سری ستون مربعی مستطیلی دیگه که احتمالاً یه حمام دیگه است این طرف. این خونه‌ای که از این بالا می‌بینیم و پلنش رو اینجا کشیده بزرگترین خونه شهر دوگا بوده. اینجا یه سری پله هست که مستقیم میره پایین میرسه به این کورتیاردش که یه باغ بوده و دور این باغه همینجوری اتاقای کوچولو رو می‌بینیم که یه خانواده پرجمعیت اینجا زندگی می‌کردن. کلی اتاقای کوچولو داشته. اون طرف یه سالن غذاخوری خیلی بزرگ داره که اصلا اسم این خونه که اسمش هست هاوس آف تریفولیوم از همون سالن غذاخوریش میاد که اسمش بوده تریکلینیوم. قشنگ میتونی زندگی یه خانواده پرجمعیت توی روم باستان رو توی این خونه تصور کنی. حتی ببخشید گفتم توی روم باستان، توی تونس باستان ولی شهر رومی. خب اینجا الان بهش میگن حمام سایکلاپس. سایکلاپس اون غولای یک چشمی بودن که قبلا موزاییکش رو توی موزه بردو دیده بودیم توی ولاگ اول تونس و دقیقاً همون موزاییک از اینجا برداشته شده و به خاطر همینم این اسمو از همون موزاییکا گرفتن برای این حمامی که اینجا هست. یعنی فقط عبور و مرور مردم رو دارم تصور میکنم توی این پیاده‌روی 2000 ساله. خیلی جالبه با همون منظره‌ای که اونا میدیدن. هم یکی دیگه از معابد شهر دوگاه که بالا این پلا قرار داره. بریم ببینیم که کپیتولش رو که قراره ببینیم یا ساختمون شهرداری و حکومتش. اینجا باز یه حمام دیگر رو میبینیم که اسمش شبیه همون حمام سنت انتونینه که تو شهر کارتاژ دیده بودیم تو ولاگ سوم تونس و این یکی هم اسمش شبیه همون انتونیانیه.
بالاخره رسیدیم به کپیتول دوگا که مرکز حکمرانیش بوده. اینجا قدیمی ترین قسمت این شهره، بهش میگن فورم. اولین جاییه که توی این شهر ساخته شده، محل گردهمایی، اجرای قانون و همچنین یه سری معبد و اینا اینجا بوده. اولین معبدی که ساخته شده معبد تیبریوس بوده که اینجا میبینیمش و بعدش اومدن کنارش این کپیتول رو ساختن که مرکز حکمرانیه. اینم معبد تیبریوس، اون چیزی که ازش مونده. واقعا حیرت انگیزه، خیلی برام جالبه. قشنگ دارم تصور میکنم چی بوده اون زمان اینجا. این طرف این ساختمون کپیتول باز یه دونه فضا آزاد دیگه است، یه حالت میدون توره و اینجا معبد مرکریو داریم. مرکری یکی از خدایانشونه که میگن گرد کهکشان میگشته. اسم سیاره مرکری هم از اون اومده که ما بهش میگیم عطارد فکر کنم. و اینجا یه دونه میدونه بهش میگن میدون روز که این معبد رو به اون کپیتول متصل میکنه. حالا رسیدیم به آمفی‌تئاتر رومی توی این شهر که احتمالاً منتظرش بودین چون امضای هر شهر رومی این آمفی‌تئاترشه. هم ساختار باستانی آمفی‌تئاتر. قسمت آخر از این کشور تونس، شهر تستور. اینجا شهریه که اسپانیایی‌ها توی قرن 17 هم ساختنش و خیلی متفاوت‌تر از شهرهایی که تا حالا دیدیم. بریم ببینیم.
اینجا دیگه اون بازارای باریک و کوچه های تنگی که تو شهرهای مثل تونس و سیدی بوسعید و اینجور جا میدیدیم وجود نداره. خیلی خیابونا پهن‌تره، ساختار شهری بازتره و بازاراش هم اینجوری کلاً یه ذره پخش‌تره به اصطلاح. از همه مهمتر گل نرگس داره اینجا. اینجا عجب کافه باحالیه. بیایم بعداً غذا بخوریم. یه سنتی خوبی هم گذاشته بوده. آره خیلی حالا هواش خوب بود. من طبق معمول هر جا نرگس میبینم میگیرم و این کل این نرگسش رو 1 درهم خوشبه تقدیمش میکنم به شما بینندگان عزیزم. اینم از مسجد بزرگ شهر تستور که یه ویژگی خیلی جذاب داره که الان براتون توضیح میدم. اول بریم داخل مسجد رو ببینیم. حالا جالب ترین قسمت این مسجد اینه که اون بالا ستاره داوود رو میبینیم که نماد یهودیاست و برای بزرگداشت نقش یهودیا توی ساختن این شهر تستور اون علامت یهود رو هم زدن روش و این مسجد شده یکی از نمادهای همزیستی بین مسلمونا و یهودیا. به خاطر این من حتما دوست داشتم بیام این مسجد رو ببینم. خیلی نماد قشنگیه و امیدوارم توی دنیای واقعی هم تحقق پیدا کنه. غذا رو هم میتونیم همینجوری این مدلی بگیریم ها. سنتی خوشگل هم پیدا کردیم که بریم برای ناهار. حتی تخت هم داره مثل ایرانه. به چه خوشگله. کم کم داره غذاها آماده میشه برامون. یه سری نونای سنتی و محلیشون آوردن. نون گرم، نون تازه. این گفت نون محلیمونه. این نونه هم خیلی خوشمزه بود. قشنگ داغ اصلا کیف کردیم. جاتون خالی. حالا قراره لازانیا با پنیر مخصوص همینجا پنیر محلیاشون رو بخوریم. اینجا اصلا تو بازارش هم راه میرفتیم خیلی پنیر میفروختن. معلومه که پنیراشون خیلی خوبه. لازانیای گوشته با پنیر و یه دونه ماهی گرفتیم. ولی فوق‌العاده قشنگه این محیطش. موافقم. جذابه. تو دارن بچه‌ها میرفتن. اینم از سوپ محلیمون که خیلی خودش تعریف کرده. ببینیم چه مزه‌ایه. مزه گوش میده. مزه لم میده. یکم هم تنده. امتحان کنیم؟ امتحان کن. یکم که زیادی تنده. با آبگوش درستش کرده. آره خیلی خوشمزه. آره باحاله. اینم از لازانیای ما با پنیر مخصوص محلی و گوشت. اینم از ماهیمون که یه دونه ساید باهاش بود. ساید تخم مرغ و مثل میرزا قاسمیه نه؟ شبیه میرزا قاسمی آره. خب ببینیم چیه. چطور بود؟ تقریبا میرزا قاسمی. خب پس بزنیم بر بدن و جای شما عزیزان رو هم خالی میکنیم همینجا.
صدای اذانی که میبینید واقعیه ها. خیلی اذانگوهای بد صدایی دارن خدا رو 100 مرتبه شکر به اذانگوهای ایران واقعا. آره واقعا خداییش باید برن ایرانی‌ها باید به اینجا چند تا اذانگو صادر کنن. هر کی دستشون اومده گذاشتن که اذان بگیر. این چی؟ ببخشید واقعا قصد تمسخر کردن دین و آیین کسی رو نداریم، صرفا صدای طرف واقعا عجیبه. اتفاقا یه خانم چادری ایرانی هم ما توی هتلمون دیدیم که دیروز میگفتش که چقدر اذانگوهاشون اینجا بد صداست، آدم میخواد فقط تو گوشش پنبه بذاره نشنوه. با اینکه مسلمون بود و خیلی مذهبی بود ولی با این حال اونم میگفت. خب رستوران خیلی قشنگی بود، لذت بردیم. مسیر امروزمون رو تموم کردیم، داریم برمیگردیم سمت هتلمون تو شهر تونس و این بود آخرین قسمت از سفر ما توی تونس. خواستم یه چیزی رو درباره همین تجربه رستوران بهتون بگم، با اونکه خب واقعا فضاش قشنگ بود و ما 1 ساعت و خورده اونجا بودیم و حسابی کیف کردیم، ولی آخرش موقع حساب کردن یه قیمتی داد، منم پولشو دادم، ولی بعد با خودم فکر کردم گفتم که اصلا با عقل جور در نمیاد، چون همه چی تو منوش در حد مثلا 10 15 20 دینار بود. این چجوری و آخرش مثلا 150 شد حساب ما مثلا حالا 2 تا غذا گرفتیم و مثلا یه سوپ و سالاد که اونها هم هر کدوم 5 و 10 بودن، هیچ جوره 150 نمیتونست بشه. من به طرف گفتم میشه لطفاً این صورت حساب هم کامل بیاری. وقتی آورد دیدم که اولا که اون 2 تا وعده غذای ما رو هر کدوم 50 زده، با اون که تو منو همه چی 15 20 بود و گفتش که نه اینا مخصوص بوده خارج از منوه، و اینکه اون نونا و مثلا زیتونا و اینا رو هم که اصلا سفارش نداده بودیم خودش کنار آورد، با اون که ما مثلا خیلی رستوران رفتیم تو این 8 روز توی تونس و همیشه برامون نون و مثلا زیتون و اون پیش غذاها رو می آوردن و هیچ وقت اضافه شارژ نمی‌کردن. ما هم فکر کردیم اینا مثل همونه دیگه. دیدم اونا رو هم زده توی صورت حساب و خیلی هم گرونتر از اون پیش غذاهایی که خودمون سفارش دادیم از منو زده. دیگه حالا باهاش صحبت کردم، گفتم که خب این که درست نیست، ما این همه رستوران رفتیم تو تونس هیچ وقت اینجوری نبوده، هیچ وقت این پیش غذاها رو اینجوری برای خودشون هر قیمتی می‌خواستن نمی‌زدن. غذای خارج از منو تو باید بگی اگه قرار قیمتش 3 برابر بشه. هیچی دیگه. طرفم حالا یکم راه اومد و اینا یه بخش کمی از پول آخرش پس داد و گفت میخوام راضی باشین و اینا، گفتیم اوکی. ولی فقط خواستم اینو در جریان باشین که وقتی میرین توی هر کشوری میرین رستوران همیشه منو رو نگاه کنین. اگه غذای خارج از منو طرف بهتون میگه این خاصه و فلان و اینا، حتما قیمتو بپرسین، به خاطر اینکه وقتی نمیپرسین به طرف این فرجه رو میدین که دیگه هر قیمتی دلش میخواد بزنه، حتی اگه مثلا 3 برابر غذاهای دیگه باشه. و اینکه در مورد پیش غذا و اینا هم همیشه بپرسین اینو مثلا همینجوری آوردی یا نه. اینو ما مثلا حالا خیلی وقتا رعایت میکنیم، ولی توی تونس مثلا چون که تجربه رستوران زیادی رو داشتیم دیگه احتیاج به پرسیدن ندونستیم دیگه. حالا اینم جزء تجربه‌های سفر، نکاتیه که توریستا کلا تو هر کشوری برای اینکه ازشون سوء استفاده نشه باید رعایت کنن. اومدیم فرودگاه تونس بریم به سمت لیبی، 1 ساعت بیشتر پرواز نداریم و اینجا هم توی فرودگاهش آشغال جاریه. حالا اومدیم لانج فرودگاه تونس. ما دیگه 3 ساعت قبل پرواز اومدیم که خیلی مطمئن باشیم و الان هم میتونیم از لانجش استفاده کنیم. آره موزاییک هم داره. موزاییک‌های رومی 2000 ساله توی فرودگاه. البته اینا کپی برابر اصله. خب بریم که از این لانجمون استفاده کنیم. برای اوناییتون که نمیدونید ما یه کریدیت کارت استفاده می‌کنیم که معمولاً باهاش میتونیم تو کشورهای مختلف لانجش رو استفاده بکنیم و به صورت رایگان بریم از این لانج هم دیدن کنیم. این لانج تونس چقدر قشنگه. اینجا چیا داره ساعت 7 صبح. آره معمولا صبح خیلی زود که میایم هنوز این غذاهای لانچ خیلی محدود و کمه. حال ندارم صبح چیزی درست کنم. آره البته این سالاد کوسکوسش خیلی جذابه ولی براش آب لیمو و سس سالاد و اینا نذاشتن. باید با ترشی بخوریم.
میتیگا یا مایتیقه اسم فرودگاهشه. دیگه تو صفیم که بریم سوار پرواز تریپولی یا ترابولوس بشیم که بریم دیگه کشور بعدی رو شروع کنیم. همچنان گل نرگس هم باهامه، میبرمش توی کشور بعدی، کشور لیبی. اگه تا اینجای ولاگو دوست داشتید با یه لایک بهمون انرژی بدین و از کانالمون حمایت کنید و سابسکرایب کنید که کشور لیبی رو هم از دست ندید. لیبی هم که احتمالاً در جریانش هستین، بالای 10 ساله که درگیر جنگ داخلیه. طرف پایتختش و طرف غربی کشور رو با تورای هماهنگ شده میشه رفت. دیگه حالا یه ریسک کوچولویی داشت که ما پذیرفتیم و بریم این کشور سرشار از تاریخ و جاذبه رو ببینیم. با ما همراه باشید بریم ببینیم لیبی چه خبره. کشوریه که کمتر دیده شده. تا ولاگ بعد، بدرود.